دوستی عزیز اینجا نوشتن که شما از جنایات اهل سنت هم یادآوری بکنید مانند طالبان و داعش و القاعده. ببینید برادر عزیز، خلط نکنید. ما جنایت مردم غیر نظامی رو، حتی مدارس یا گاهی اوقات بمب منفجر شده، مثلا مدرسه شیعیان رو در افغانستان منفجر کردن، در اون موقع برنامه گذاشتیم، محکوم کردیم. جنایت بر علیه مردم غیر نظامی در هر جا محکوم است. شما طالبان، القاعده میگید، داعش میگید، هر گروه تروریستی یا غیر تروریستی یا هر گروهی که به نام اهل سنت بودن، بیارید برای ما که رفته باشن در یک شهر شیعه نشین بمب‌های بشکه‌ای بر سر مردم انداخته باشن، کودکان و زنان رو در خونه‌ها قتل عام کرده باشن. اگر یک صحنه مثل این می بود، شما با این میدیایی که در دست دارید، با این کانالایی که دارید، دنیا رو پر می‌کردید. و بسیاری از شیعه کشی هایی که در عراق، در افغانستان، در پاکستان صورت میگیره توسط همین سپاه پاسداران است. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه احساسات مذهبی شیعیان را تحریک بکنن بر علیه اهل سنت. مگر در سامرا امامین عسکریین به اصطلاح حکومت خود عراق بعد از تحقیقات و بررسی‌هایی که صورت گرفت، کسانی اومدن اعتراف کردند که بمب‌ها رو خود سپاه پاسداران گذاشته بود که نمیتونست شیعیان رو چطور تحریک بکنه بر علیه اهل سنت، چون اهل سنت در جنگ بر علیه آمریکا داشتن پیروز میشدن. اگر به این شکل ادامه پیدا میکرد، آمریکا از عراق میرفت و اهل سنت دوباره حاکم میشدن، چطور ما بیایم شیعیان رو تحریک بکنیم؟ اومدن قبر دو تا امام رو منفجر کردن، بعد از اون انداختن گردن اهل سنت که این کارو کردن، احساسات شیعیان رو تحریک کردن، از ایران و از کل دنیا و افغانستان و پاکستان شیعه رو جمع کردن، بیایید که اینجا به اصطلاح اماکن متبرکه و مقدسه در خطر هست. خب اون شیعه احمقی که رفت اینجا هیزم سوخت قرار گرفت، رفت اونجا اهل سنت رو قتل عام کرد، اینقدر فکر نکرد که اکثر این گنبد و بارگاه ها رو در زمان حکومت ها و خلافت های اهل سنت صوفی ساخته شده. همین مشهد، همین خیلی از این قبرهایی که وجود داره، این گنبد و بارگاه ها رو اکثرا حکومت های صوفی اهل سنت ساختن، نه حکومت های شیعه. و سالها بیش از 1400 سال اهل سنت بر این شهرها حاکم بودن. صدام سنی بود، عبدالکریم قاسم قبل از او سنی بود، ملک فیصل قبل از اون سنی بود، عثمانی‌ها سنی بودن. همین گنبد و بارگاه وجود داشتن، کسی خراب نکرده بود. و هیچ وقت اهل سنت در هیچ جای نرفتن گنبد و بارگاهی که مثلا، گرچه ما اعتقاد داریم که این گنبد و بارگاه ها اینها جایز نیست، اما هیچگاه خراب نکردن. اما چیکار کردن؟ شیعیان رو تحریک کردن. یک روزی به یاری الله متعال افشا خواهد شد که اکثر این بمبگذاری مدارس شیعه رو یا جای مراکز تعلیمی شیعه رو که در افغانستان که منفجر کردن، یک روزی، و من این رو با یقین میگم، فاش خواهد شد که همه اینها زیر سر سپاه پاسداران بوده. چون میخوان در جنگ مذهبی را بندازن در کشورهای اسلامی و اینها سود ببرن. شما رو با خدا قبل از همین جمهوری اسلامی ما در کجا جنگ مذهبی شیعه و سنی داشتیم؟ این همه شیعه در دنیا بودن. در عربستان داشتیم؟ نداشتیم. بعد از جمهوری اسلامی جنگ شیعه و سنی داریم. در پاکستان داشتیم؟ نداشتیم. بعد از جمهوری اسلامی ایجاد شد. در افغانستان داشتیم؟ نداشتیم. بعد از جمهوری اسلامی ایجاد شد. در آفریقا داشتیم؟ نداشتیم. در هیچ جای دنیا نبود. هر روزی که اینا آمدن، هر جایی که میرن جنگ شیعه و سنی، در یمن، در همین یمنی که شیعیان زیدی بیش از 1250 سال با اهل سنت برادروار زندگی کردن، با هم دیگه ازدواج کردن، رفت آمد داشتن، تجارت داشتن، خویشاوندی داشتن، هیچ مشکلی نداشتن. آقا جمهوری اسلامی اومد 4 تا از اینا رو برد در اونجا تبدیل به رافضی کرد، اومدن در منابع شروع کردن به فحش دادن به ابوبکر و عمر و عثمان و اصحاب پیامبر رضی الله تعالی عنهم اجمعین، احساسات مردم رو تحریک کردن، جنگ شیعه و سنی. بعد خلاصه اینا رو بردن، سپاه پاسداران کمک کرد، اینا رو تعلیمات نظامی بهشون دادن، بعد از اون فرستادن، آقا حوثیون رو درست کردن، به جان ملت یمن انداختن و چه جنایاتی که در یمن نکردن.
باور کنید همین حوثیایی که از ایران تعلیم دیده بودن، یکی از دوستان در صنعا میگفت لیست در دستشون داشتن از طرف سپاه پاسداران، تک تک علما و دعوتگران رو، آدرس اسمش مثلا احمد محمود العلی، آدرسش کوچه فلان، خیابان فلان، شماره خونه فلان، می اومدن در خونه تق تق در میزدن، احمد هست خونه؟ بله است، بگو بیا دم در. می اومد دم در، یک گلوله در پیشانیش میزدن. در عدن، در صنعا، در هر جایی که اینها اومدن همین کارو کردن. در عراق همین کارو کردن.